دکتر محمد صفدر محسنی رئیس شورای ولایتی بغلان برای بحث بیشتر در مورد وضعیت امنیتی ولایت بغلان اینجا در استودیو با من است. آقای محسنی سلام بر شما، شبتان بخیر، خوش آمدین به تورو نیوز. شما که به تازگی از بغلان به کابل آمده این، تازه ترین ها از وضعیت امنیتی در ولایت بغلان چی است؟ گزارش هم دیدیم که چی میگذاشت. دقیقاً. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت شما و بینندگان تلویزیون طلوع و مردم افغانستان. دقیقاً که وضعیت امنیتی در بغلان بیشتر از دو سال میشه که چالش های امنیتی وجود داره و طالبا در اوج و صورت گسترده حضور پیدا کردن در بخش های مختلف بغلان و در این اواخر بعد از عملیات خورشید 20 که دندی غوری و دندی شابدین و ساحه بغلان مرکزی را باید یا در سه فاز عملیات میکردن، پاکسازی میکردن، ولی این عملیاتی که صورت گرفت، این عملیات کاملا ناقص بود. در اینجا ما تلفات نیروهای امنیتی را داشتیم و تعداد شهید دادیم، زخمی دادیم. دیگه مصارف گزافی در این عملیات صورت گرفت، متاسفانه یا عملیات کردن دوزای دندی غوری و دندی شابدین پاکسازی کردن و به صورت حاجل از این صاحب بیرون شدن و این صاحب پس دوباره به دسترس طالبا قرار گرفت. در اوج طالبا به صورت گسترده باز دوباره حضور پیدا کردن. متاسفانه اینمی یک صدمه بسیار بزرگی برای نهادهای امنیتی و برای مردم بغلان بود که باید این صاحب حفظ میشد و نشد. امروز نتیجهش اینمی است که در ساحه چشمه شیر و سرخکتلی که چند بیزی که در اوجه سقوط کرد و دو بیزی که در اوجه باقی مانده، یعنی مدت یک هفته است که یا برزیا کمک، آب، نان نمیرسه و یا مولامون در اون محیط منطقه که خانه ها بودن از او طریق میتونستن کمکی را به دست بیارن و امروز او خانه ها ماجر شدن و تعداد خانه ها را به آتش کشاندن دشمن های وطن و امروز اونما واقعا قهرمانانه یا در برابر تروریسم می جنگند و شهید دادن، زخمی دادن، ولی متاسفانه تا فعلا کمکی صورت نگرفته. آقای محسنی، نبرده که در دند غوری بغلان صورت گرفت، اگر بگویم تا حد بی پیشینه بود، خب شاید حرف نادرست نباشه. از یک ماه زیادتر هم روزه اینجا جنگ جریان داشت، بسیار نیرو رفت و به گفته شما حتی تلفات و مصرفات و گپاش هم خب جزش بوده. ولی چی شد نتیجهش؟ چرا نتیجه نداد؟ حداقل یک هفته هم دند غوری در کنترل دولت نبود، دوباره سر صدای مخالفین بلند شد. و امروز حتی تازه ترین خبرهایی که به ما رسیده در مناطق دند شابودین همین اکنون هم جنگ جریان داره. دقیقا واقعیت است که این عملیات که صورت گرفت، اونمون مصارفی که داشت، اونمون شهید و زخمی که داشتن، یاد یک ماه طول کشید این عملیات، صاحب پاکسازی شد، ولی به صورت حاجل نیروهای اردوی ملی از صاحب بیرون شدن. وقتی که نیروهای اردوی ملی حاجل نخواستند که صاحب بیزا ساخته شود، فیصله هم همی بود که بیزا ساخته شود، نیروهای پلیس و پلیس محلی در اوج جای بر جای شود، نیروهای اردوی ملی از اوج خارج شود. ولی متاسفانه ما این مسئولیت برمیگرده به اون مقامات وزارت دفاع که یا چطور این عملیات را حاجل نیروهای خود خواستند و این صاحب پس دوباره به دست طالبا افتاد و امروز وا به اون صاحب حضور دارند. و امروز به شما بهتر معلوم است که رای چشمه شیر که آنمو ساحه که امروز جنگ بود، در این مدت یک هفته است که در اوجا جنگ جریان داره، آنمو رای نقطه وصل نو ولایت شمال است. متاسفانه حکومت ما، من نمیفهم اراده برای پاکسازی ساحه چرا نداره. مردم کاملا نگران هستند در بغلان، در کل بغلان، در شهر پلخمری نگران هستند. اگر نیروهای خیزشی مردمی به حمایت این ارگان های امنیتی نباشه، متاسفانه که بغلان به یک چالش بزرگ مواجه میشه. حالا میایم در مورد عوامل جنگ در داخل خود ولایت. فرمانده پلیس مصروف چی است؟ رئیس امنیت مصروف چی است؟ بگونی هم نیروهای اردوی ملی و ارتش ملی که مربوط وزارت دفاع میشه، اینا مصروف چی است؟ واقعا عملکردای اینا را شما به عنوان رئیس شورای ولایتی و نماینده مردم بغلان چگونه ارزیابی میکنه؟ دقیقاً که پلیس بغلان تقریباً 3800 الی 4000 نیرو در بغلان داره و کمبودات خود داره، مشکلات خود هم دارند که ما در جلسات یک جا هستیم و یا مصروفی آنمو پوسته ها و شهرهایی که در بغلان است و در اولس 14 وای اداری داره، در اینجا
پلیس در ایسا هم مصلوب است و پلیس محلی که در اوجه ساخته شده متاسفانه او پلیس محلی ما بارها گفتیم که بدون کسایی که در پلیس محلی جای بر جای شده او قابل اعتماد نیستند، همیش سلاحشان را به زمین گذاشتند، به طالب تسلیم شدند و سلاح را به طالب تسلیم ساختند. تقریبا 60-70% از این کسایی هستند که با طالب در ارتباط هستند و این افراد در قبلا انتخاب شده، در این مشوره شورای ولایتی هم باید می بود که نبوده. متاسفانه امروز چالشایی را که ما روبرو هستیم آنمو پلیس محلی قبلی که ساخته شده در آنموس و در این باید بازنگری صورت بگیره و همیش اردو ملی ما در اوجه یک کندک اردو داره و یک قطعه دیگه که آمده من نمیفهمم که بسیار با یک مدیریت ضعیف در اوجه حرکت میکنه. متاسفانه که امروز یک کندک ضربتی به اوجه آمده، او کندک ضربتی با ده وسایت زری ده ها وسایت زری در اوجه داره. متاسفانه در برابر 100 یا 200 طالب این همین نیروهای امنیتی که اردوی ملی از اینجا کمک هم بس کابل آمده یک کندک گفتن، ولی ما متاسف به این هستم که او کندک به 800 نفر بیشتر نیست و در اینجا در برابر این همین 100-200 نفر یا زانو میزنن. شرماور است این وسایت زره رسایی که این تیاره رسایی که امکاناتی حالا در گذشته آقای محسن این گونه حرفا وجود داشت که اینا اجازه جنگ ندارن با مخالفین. در بغلان چگونه است این بحث؟ امروز اجازه جنگ دارن. من نمیفهم مشکلات و چالش هایی را که یا پیشکش میکنن آنمو کمبودی نیروی بشری شانه پیشکش میکنن، بخصوص در پلیس و اردوی ملی که ما نیرو کم داریم، در اینجا نمیتونیم به این چالش ها رسیدگی بکنیم و امکانات و تجهیزات و اکمالات به اسرع وقت برای زیاد درست نمیرسه یا مشکلات و چالش هایشان پیشکش میکنن، ولی این قابل قبول نیست. تا چیت امین سوال است، تا چیت باور دارین که این مشکلات را کنا بگونی پیشکش میکنن حقیقی است و وجود داره؟ گذشته از اونم بیشتر مسئولیت به کی برمیگرده؟ به مقامات محلی بغلان که در رسن آدای امنیتی قرار دارند و یعنی هم که به مرکز؟ مقامات محلی 100% مسئول درجه یک هستند. کسایی که مسئول پلیس است در اونجا، کسایی که قومندان های مسئول اردوی ملی در اونجا است یا مسئولیت درجه یک به خاطر تامین امنیت برای مردم، یعنی میگن که اینا افراد بیکفایت هستن. دقیقا که مشکلاتی وجود داره. حالا وقتی که مشکلات وجود داره شما چرا این مشکلات را به مرکز نمیرسونید تا حداقل در معرفی این چهره ها تجدید نظر شوه؟ همیش انتخابایی که صورت گرفته به مشوره اینمی شورای ولایتی و نخبگان او ساعت صورت نگرفته، از مرکز افراد بر اونجا روان میشه، یک ماه دو ماه یا پنج ماه که میگذرانه واقعا معلوم میشه که شاید مدیریت ندارن و این افراد که در اونجا میه امی روز ما به امی چالش رودرو هستیم. اما انگی درست آن چیره که ما میخواییم در بین ازیا وجود نداره، مشکلات وجود داره در بین خود ارگان های امنیتی ما و باز هم ما آمدنم هم به مرکز هی بوده که دیدار بکنم با مقامات زیسلا تمام مشکلات و چالش هایی که در بغلان است برای زیاد یادواری بکنم. ولی آقای محسنی یک بحث دیگر هم نباید فراموش کنیم. مردم میگن که اگر قرار شوه بغلان و یا هم مرکز بغلان پل خمری سقوط کنه به معنی سقوط شمال افغانستان است و دیگر کسی نمیتونه کنترل کنه و تا جبرانش هم کنه. حالا شما میگین که افراد بیکفایت و کمکار که حتی در سطح کارهای خوردشان هم آهنگی ندارن اینا مصروف فعالیت در بغلان هستن، اگر این چنین شوه و در نهایت هم بغلان سقوط کنه مقصر کی است؟ مقصر آن کسی است که واقعا یا آنمو مقامات زیسلایی که در ما در مرکز داریم، رئیس جمهور و وزارت دفاع، وزارت داخله که در وقتش ایارا به ایجا روان کردن به عیس مدیر و قماندان در ایجا باید تجدید نظر صورت بگیره، حداقل یا بازنگری صورت بگیره. افرادی هم داریم در بین از دوی پایینی قماندانی امنی ما که واقعا زحمت میکشن، شب و روز جنگ میکنن، آماده هستن، آماده ریختاندن خون خود هستن. هر روز ما در اوجه شهید داریم از پلیس ما، از اردوی ما و امروز مسئولیت درجه یک مربوط رئیس صاحب جمهور و مقامات زی سلام میشه که برای مردم پاسخگوی درجه یک هستن. حالا مردم بغلان تا هم شکایت میکنن از نماینده خود، بگونی هم از شورای ولایتی و هم از وکلایی که در مجلس هستن، میگن که اینا اصلا مصروف دیگر فعالیت هستن و گذشته از اونم میگن که صدای راستی مردم را نمیرسونن به گوش حکومت و دقل فشار لازم را وارد نمیکنن. شما در این زمینه چی میگین؟
ما از روز اول تعهد کردیم برای مردم بغلان. وقتی که تعهد کردیم گفتیم که ما آماده مصدر خدمت واقعی برای مردم بغلان هستیم. شخصا خودم آنمو مسئولیت خود دارم، در مجموع وکلایی که در اونجا هست آماده هستم، با امو تعهدم آماده هستم، همیش در تلاش بودیم که برای مشکلات و ناامنی و امنیت بغلان تلاش بکنم. و وکیلایی که واقعا در پارلمان هستن مسئولیت درجه یک دارن که اینجا در مرکز افغانستان هستن، یا مسئولیت دارن تعهد کردن برای مردم بغلان، باید یا همیش به خاطر نگرانی های مردم بغلان با وزرا، با رئیس جمهور، با رئیس اجرایی دیدن بکنن و مشکلات مردم بغلان رو یا مطرح بکنن، این مشکلات باید یا حل بکنن. من نمیفهمم که این وکیل صاحبای ما کلشان قابل احترام است. ما توقع دارم از پیششون خواهش میکنم که شما آرام نشینین، بین بگذارین مردم واقعا نگران هستن، مردم به سطوح آمدن، هر روز اوجه خونریزی است، هر روز مشکلات است، بین مقامات را ببینین، این چالش های امنیتی باید حل شود، دست به دست هم بتین. آقای محسنی، همچنان در مورد چند بیزه که یعنی چند بیزه از نیروهای امنیتی کالا در حالت معاصره قرار دارند، تازه ترین خبرها در نزد شما چی است و چی اقدامات صورت گرفته و همچنان جزئیات بیشتر از وضعیت بیجا شدگان جنگ بغلان هم با ما در میان بگذارید؟ دقیقا مدت یک هفته میشه که هنمو بیزی مبارز و در سرخ کتل که میگن و دو بیز است اونجا، یک هفته شده که یا در برابر دشمن های وطن استادگی دارن و یا کاملا راه های از یا مسدود شده، در یک موقعیت قرار دارن که ایج بر از یا تافیل هم واقعا سر و صدایشان خیلی زیاد است. ما با ایشان در تماس هستیم، مشکلات دارن، آب ندارن، نان ندارن و شکایت مهمات هم میکنن که مهمات برای ما نرسیده، راه هم برشان بسته است. متاسفانه در مدت یک هفته قطعاتی که از مرکز هم آمده نتونسته که برای زیاد کمک برسانه، برای زیاد نان و هوا برسانه. امروز آنمو مقامات محلی که در اونجا است تاسف باور به ای است که شما تیاره دارین، در اختیارتان است، شما نیروی امنیتی و وسایط زره دارین، چطور نمیتونین که به یا خود نزدیک بکنین برای یا مشکل چالش های از یا را حل بکنین؟ حالا آقای محسنی، به خاطر بینش شدن این دو بیز نیروهای امنیتی از محاصره مخالفین، چی پیشنهادایی را دارین که با کدام عمل کرد نیروهای امنیتی میتونن به زودترین فرصت به داد اون افسران و سربازان برسن؟ و گذشته از اونم، اگر وضعیت بغلان همین گونه به پیش بره، سرنوشت بغلان چی خواهد شد؟ ما پیشنهاد و طرح ما برای حکومت وحدت ملی، ما برای مقامات ذی‌صلاحی است که در بغلان توجه بکنن. دقیقا بغلان نقطه وصل نو ولایت شمال و مرکز افغانستان است، یک ولایت بسیار مهم و با ارزش است. اگر شما در اینجا توجه نکنین، عملیات تصفیهوی را در اینجا انجام نشوه، ای سوها پاکسازی نشوه، یک خطر بزرگ برای کل افغانستان است. باز او وقت شاید واقعا به اینمی چالش های هیچگاه رسیدگی نشوه. و مشکلاتی که وجود داره، ما همیش پیشنهاد کردیم که عملیات صورت بگیره، یک ترمایی است که عملیات صورت بگیره. دوم، تجهیز و اکمالاتی که برای قطعات پلیس و اردو است باید به اسرع وقت صورت بگیره. و قرار بود که یک لوای اردوی ملی و یک کندک نظم عامه باید در بغلان داده شود. ما تر پیشنهاد هم داشتیم چندین بار برای رئیس جمهور و از طریق جلسات نظامی ما فیصله کردیم که به بغلان ضرورت است که یک لوای اردو و یک کندک به اینجا داده شود، این چالش ها حل میشه. ولی متاسفانه به این جواب ما رسیدگی نشد. سپاسگزارم از حضور شما دکتر صفدر محسنی، رئیس شورای ولایتی بغلان. تشکر. سپاس.